برای دهمین بار پیاپی این ویدیو رو میگیرم، امیدوارم آخرین بار باشه. آقا جدیدن کارزار مد شده فرستادن دخترها به سربازی. من میخواستم اینجا یه پیشنهادی بدم. بهتر نیست قبل از اینکه دخترها رو بخوایم بفرستیم سربازی آخوندا رو بفرستیم سربازی؟ نمیدونم در جریان هستید یا نه. آخوندا سربازی نمیرن چون سرباز امام زمان محسوب میشن و تمام اون هزینه هایی که یه انسان برای تحصیل نیاز داره، مثل جای خواب، خوراک و حتی حقوق ماهیانه دریافت میکنن، اینم پول امام زمان محسوب میشه. فلذا بهتر نیست قبل از اینکه بخوایم خانوما رو بفرستیم سربازی یه فکری به حال حاج آقاها بکنیم، بعد راجع به بقیه اقشار جامعه هم یه فکری خواهیم کرد. نظر شما رو هم بگید ممنون میشم. من دهنتون رو خداوند مورد عنایت قرار بده انشالله. سلام بنده رو به مادرتون ابلاغ بفرمایید. برای این ویدیو خداییش من پاره شدم رسما. این چندمین بار دارم میگیرم، نمیدونم، یه بار نور رو نپسندیدم، یه بار کار رو نپسندیدم، یه بار مونتاژ رو نپسندیدم، الان دوباره نور داره بازی در میاره. دیگه واقعا حساب ندارم. آقا دکورم اومده، حاضرم کردم، اما خواستم دکور امروز اینجوری همه جا سفید من سیاه یه پارادوکسی داشته باشه. باشه میدونم سرمه‌ایه اما خب خواستم اینجوری یه تم هنری بزنم، یه پارادوکس هنری ایجاد بکنم، چون امروز میخوایم راجع به هنر صحبت کنیم. بله، چه هنری، هنرها رو میخوایم سکسیش کنیم. چرا قیمه ها رو میریزی تو ماستا؟ چرا قیمه ها رو میریزی تو ماستا؟ میخوایم راجع به اروتیک و پورنونگاری صحبت کنیم. پس بحثمون رو شروع میکنیم با یکی از نوشته های اول یکی از کتاب های چاک پالانویک که یکی از نویسنده های اروتیک یا همون نویسنده های زیرزمینی آمریکایی هستش. بذار بیارم اینو. چاک پالانویک اول یکی از کتاباش میگه اسیانکارها، بازنده ها، خیال پردازان، بددهنها، سفیدهای سیاه پوست. چه تشبیه قشنگی. فکر کنم منظورش همون سفید پوستای روسیاه باشه. کسانی که در اعماق زجه میزنن، کسانی که در اعماق چاه برای بالا آمدن چنگ میاندازن، کسانی که از براه افتادن میترسن، کسانی که از پرواز جا ماندن، زبان و صدایشان ادبیات زیرزمینی. الهی که من چقدر قشنگ گفته این اول این کتاب. نگاه کنید داره این کتاب چی میگه. میخواد بگه که آقا این زبان و ادبیات یک سری از انسان هست. حالا ما اگه بخوایم جامعه رو به شکل پیکر یه انسان تشبیه بکنیم، درسته که حالا نمیتونیم بگیم شاهرگ های اصلی فرهنگی جامعه هستن، اما مویرگ های جامعه یا همون سنسورهای عصبی یه جامعه میتونن باشن. حالا که بریم جلوتر میگم برای چی اینو گفتم. تمام شد و رفت، شما ماستت بخور. یعنی یه جورایی شاید سلیقه خیلیا نباشه، اما خیلیا تو جامعه اینجوری صحبت میکنن، این نوع ادبیات، این نوع تالیف رو دوست دارن. مثل اونجایی که شهریار میگه که ما شیخ و واعظ کمتر شناسیم، یا جام باده یا قصه کوتاه. یعنی چی؟ یعنی آقا من اصلا شیخ و واعظی با من حرف نزن، یا جام و باده بیار با هم دیگه حرف بزنیم، یا قصه رو کوتاه کن برو بیکارت. این هم داستانشه. حالا امروز راجع به چه چیزایی صحبت میکنیم؟ هنر و ادبیات اروتیک رو میگیم، یه سری آثارش رو میگیم، یه سری توضیحات راجبش میدیم. اگر دوست داشتید لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و نظر خودتونم بگید، ممنونتون میشم. اروتیک چیه؟ اروتیک به جنبه عاشقی و احساسی روابط جنسی میپردازه. حالا بعد آثار رو بگم بیشتر باهاش آشنا میشید. پورنونگاری چیه؟ پورنونگاری بی پرده است، صریحه، کلا دیگه میره سر اصل مطلب دیگه. اگه بخوایم اینجا بگیم همش باید بوق بذاریم. آثار صادق هدایت. آثار صادق هدایت بیشتر روی نمادگرایی تاریک اندیشیش معروفه، اما خب اروتیک هم که خب اصلا خیلی ها اونو به پدر اروتیک ایران میشناسن و آثارش اروتیک هم هستش یه جورایی، یعنی نحوه تالیفش یه جورایی اروتیکه. سوشون سیمین دانشور رو میگه. سوشون سیمین دانشور والا من اروتیک توش نمیبینم، بیشتر
شاید یه رمان عشق و عاشقی میخوره باشه، اما خب بعضی میگن یه اروتیک چارچوبیه، نمیدونم دیگه چی هستش. نیمه غایب حسین دانشور، من نخوندم، نمیدونم، شما اگر میدونید بگید ممنونتون میشم. آثار کلاسیک ایرانی نمیشم. آثار کلاسیک ایرانی فوق‌العاده است، یعنی من خیلی دوستشون دارم، نمادگراییاشون عالی، تشبیه ها عالی، اصلا خیلی قشنگه. آثار کلاسیک، آثار سعدی، مولوی، نظامی، رودکی، بافقی، هزار و یک شب و غیره. هنرهای تجسمی، توی هنرهای تجسمی به نقاشی‌های مینیاتوری کمال‌الدین بهزاد میشه اشاره کردش، نقاشی‌های قجری، نقاشی‌های قهوه‌خونه‌ای، اینا خب توشون اروتیک خیلی دیده میشده. مجسمه سازی رو میگه توی آثار ایرانی، من مجسمه سازی گشتم، هرچی گشتم پیدا نکردم، ولی خب فکر کنم آثار خصوصی هنرمندا داشته باشه حتما. اما خب یه سری آثار خارجی رو میذارم که چشمتون فقط ببینه. حتی توی مجسمه سازی میگن توی آثار تخت جمشید هم ما آثار اروتیک داریم، ولی خب فکر کنم همون منظورشون آناتومی بدن هستش توی مجسمه سازی. اگر راجع به آثار تخت جمشید باشه اون بیشتر آناتومی بدنه تا اروتیک. خیلی از آثار ایرانی اگه از حمله اعراب تونستن جان سالم هم به در ببرن، از انقلاب 57 نتونستن جان سالم به در ببرن. پس این بحث رو ببندیم بذاریم کنار. توی فیلم و تئاتر میگن قبل انقلاب که اینو میدیدیم خودمون رسما هم اروتیک رو میدیدیم، حتی تو بعضی از فیلمنامه‌نویسی ها پورنونگاری هم به صراحت دیده میشده. اما الان دیگه اینا رو فکر کنم با یه واژه‌های آشنایی مثل ناموس، غیرت، شرف، مردانگی، ها هو و اینجور چیزا حسابی از صحنه روزگار محو کردن. بعدش هم گفتن که چهارچوب فرهنگی ما این شکلیه، بعدش هم بر اساس چارچوب فرهنگی سانسورش کردن. یعنی چی؟ یعنی ما تو ادبیات فیلمنامه‌نویسی اخیر ایران اروتیک و پورنونگاری نمیبینیم. البته بعضی از دوستان صاحب نظر میگن اروتیک، پورنونگاری، ابتذال هنوز تو سینمای ایران هستش، ولی نمیدونم منظورشون چیه. فکر کنم همین که زنه رو تخت میخوابه، مرد رو کاناپه و دیگه ما زنه میدوه میره دستشویی بالا میاره و ما باید دیگه اونجا باید مخاطب تو ذهنش اون اثر اروتیک رو خلق بکنه. خب حالا بریم سر اصل ماجرا، پورنونگاری، چیزی که من خیلی دوستش دارم. تمرکز و ایته کاریم رو هم بیشتر روی این موضوع گذاشتم. حالا وقتی که میگم من تمرکزم رو پورنونگاری گذاشتم، اصولا فکر میکنن که من راجع به تنفروشی صحبت میکنم. با تمام احترامی که برای دوستان تنفروش عزیز قائل هستم، از همینجا بهشون سلام میکنم. با اینکه من قبلا یه مدتی توی این سکتور کار کردم اما خوشم نیومد، مثل خیلی از سکتورهای دیگه‌ای که توشون کار کردم خوشم نیومد، گذاشتم کنار. اینو هم گذاشتم کنار. یعنی اومدم به اکران نگاه کنم، این شمع گرفت مومو سوزوندش، موم آتیش گرفت، بعد دوباره اومدم بگیرم، دوباره نور قطع شد. یعنی من این ویدیو رو تا آخر بتونم بی درد سر بگیرم تمومش کنم، دیگه هیچ آرزویی از خدا ندارم، اسرائیل بیاد جونمو بگیره. خب بریم سر بحثمون. چرا من میگم پورنونگاری رو دوست دارم و این هیته کاری رو خیلی بهش اهمیت میدم؟ چون احساس میکنم تو ایران خیلی بهش کم لطفی شده. ببین توی پورنونگاری ما میتونیم خیلی کارهای طنز، هجو و هزل، کارهای خیلی قشنگی داشته باشیم، اما به دلیل شرایط ایران ما مجبور شدیم که این بخش از ادبیاتمون رو سانسور بکنیم. راجع به پورنونگاری دیگه توضیح ندم، دیگه فهمیدید دیگه، من دیگه بیشتر از این خستم نکنید. خب آثار پورنونگاری رو اگه بخوام بگم، ما تو آثار ایرج میرزا، خاکشیر، کارو، مولانا و خیلی از شاعرای دیگه ما آثار پورنونگاری میبینیم تو کاراشون، اما خب به دلیل سانسور خیلی هم از بین رفته. خب توی آثار پورنونگاری بعضی از شاعرامون مثل ایرج میرزا، خاکشیر، وافی، کارو دیگه، مولانا، توی بعضی از کاراشون میشه آثار پورنونگاری رو دیدش که البته خیلی از شاعرها هم گمنام موندن به دلیل سانسور، خیلی از بین رفتن به دلیل سانسور باز، متاسفانه. حالا چرا باید اروتیک بخونیم؟ اروتیک هم
احساسات جنسیمون رو گسترش میده، هم باعث میشه نسبت به احساسات جنسی همدیگه شناخت و گستره بیشتری داشته باشیم. یعنی تو وقتی که می آثار اروتیک رو میخونی، احساسات و عواطف یک شاعر، یک افراد دیگه، زن، مرد، آثار همدیگر رو که میخونید احساسات عاطفی جنسی همدیگر رو درک میکنید. خب الان میبینید دیگه توی ایران متاسفانه نه زن میدونه مرد چی میخواد، نه مرد میدونه زن چی میخواد. این یه مشکل هستش. خلاصه این که اینا باعث میشه احساسات و عواطف جنسیمون رو بهتر درک بکنیم. حالا چرا باید پورنونگاری بخونیم؟ پورنونگاری یه چند تا دلیل داره. اولیش این که قبض‌زدایی میشه تو جامعه. حالا من یه سری از بیماری‌های جنسی منتالی یعنی ذهنی رو نوشتم که براتون بعد میخونم که واقعا همین قبض خیلی دلیل این بیماری‌ها میتونه باشه. پورنونگاری باعث قبض‌زدایی تو جامعه میشه، باعث تابو شکنی میشه، باعث میشه یک سری از فانتزی‌های جنسی رو معنا و اعتبار ببخشه، باعث میشه یک سری از بیماری‌های ذهنی جنسی رو تا حدودی بتونه پایین بیاره. حالا من این بیماری‌های جنسی که دارم میگم صاحب نظر نیستم، ولی خب من یه سری از بیماری‌های جنسی رو اینجا جمع‌آوری کردم که براتون میخونم، مثل واژینوسموس در خانوم‌ها، آنالوسموس در خانم‌ها و آقایون، اختلال میل جنسی HSDD، اختلال برانگیختگی جنسی و ناتوانی در حفظ آن، اختلال ارگاسم، دیسپارونی یا درد ناحیه جنسی، اختلال اوروشن، اختلال نوز، اختلال ارگاسم زودرس که توی ایران فکر کنم ختنم قبلا یه جا خونده بودم توی این مسئله تاثیر داره دیگه، اختلال های هویت جنسی. جالب اینه که مطالعات و آمار نشون میده که بیشتر این بیماری‌های ذهنی جنسی توی خاورمیانه و جنوب آسیا هستش. البته نمیخواد بگه تو اروپا، آمریکا یا خیلی از کشورهای دیگه نیستش. اونجا هم روز به روز به دلیل شرایط زندگی، استرس، محیط کاری، اینا روز به روز در حال افزایشه. اما خب دیگه ماشاءالله آنچه خوبان همه دارن ما یک جا داریم دیگه. شرایط زندگی، استرس، اقتصاد، نمیدونم قبح جنسی، کوفت، زهرمار، همه چیزو ما یک جا داریم. اصلا از نظر من هنر هیچ محدودیتی نداره. اصلا من هیچ فرقی بین هنرها نمیذارم. شمعسازی، حتی نگاه کنید این شمع‌ها رو من خودم درست کردم، من هنرمند. شمعسازی، صنایع دستی، همه اینا هنرن. اروتیک، پورنونگاری، اینا هم خیلی هنرن. هر چیزی که انسان بتونه آفریده کنه و اینقدر قشنگ بیافرینتش چیزی جز هنر نمیتونه باشه. منم عاشق این هنرم، خیلی دوستش دارم. چی کار کنم دیگه؟ من با کسی تعارف ندارم، من یه زن حشریم. خلاصه اینقدر به من جبهه نگیرید. من تمام سعیم اینه که شما سکسی باشید و سرفراز. من همه هنرها رو دوست دارم. از نظر من همه هنرها، صنایع دستی، شمعسازی، این شمع‌ها رو مثلا خودم درست کردم، شمعسازی، مجسمه سازی، نقاشی، همه اینا هنرن. هر چیزی که انسان بیافرینه چیزی غیر هنر نیستش. پس باید قدر همه اینا رو بدونیم. دوستتون دارم. سربلند باشید و سرفراز باشید و سکسی.